سوال بعدی متوجه جناب استاد نظیر احمد رحمانی میشه که استاد محترم بر ما بگوین که محبت و دوستی وطن از نظر اسلام چگونه هست و چه جایگاهی داره واقعا؟ الحمدلله رب العالمین و الصلاة و السلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و اصحابه اجمعین و بعد با عرض سلام و خسته نباشید خدمت مجری برنامه جناب جواد صاحب و جناب استاد گرامی قاضی زاده صاحب و شما بینندگان عزیز و ارجمندی که در هر گوش کنار از این گیتی هستین. سوال بسیار مهمی است، محبت و دوستی با کشور و یا در سرزمینی که زندگی میکنیم چی محبتی با او داشته باشیم؟ آیا در آموزه های دینی ما چیزی به نام محبت با سرزمین است یا نه؟ آیا ما میتونیم محبت که به سرزمین خود داریم ربط به ایمان بتیم یا نه؟ آیا در صدر اسلام پیش از ظهور دین پیامبر علیه السلام انبیایی بودند که در حق مملکت خود، در حق سرزمین خود، در حق جایی که زندگی میکنند دعا کردن یا نکردن و محبت داشتن یا نداشتن؟ در آموزه های دینی عزیزا اگر ما برگردیم به قرآن عظیم الشان، ابراهیم علیه السلام وقتی که به مکه معظمه می آید و او را امرای بچه خود اسماعیل خود کعبه را درست می سازند، دعا می کنند، حتی نه تنها بر خود کعبه بلکه بر تمام شهر دعا می کنند. الله متعال در قرآن در سوره بقره می فرماید و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات. ابراهیم علیه السلام دعا میکنه، چندین دعا میکنه، یکی از دعایش همی است یاد که زمان رایی پیامبر که ابراهیم علیه السلام گفت به پروردگار خود، دعا کرد ای پروردگار رب اجعل هذا بلدا، ای پروردگار بگردان اینی شهر را، ای شهر آمنن، شهر در امن، ورزق اهله و اهلش را هم رزق روزی بده. شما ببینین ابراهیم علیه السلام دو دعای بسیار بزرگ، یک دعا که دو موضوع را در بر میگیره در این دعای خود میگنجنه. یک، خدایا در شهر مکه امن امان بیار. دو، یا الله اهلی که در مکه وجود داره رزق و روزی بده. شما ببینین از نگاه امنیتی هم ابراهیم علیه السلام دعا میکنه و از نگاه اقتصادی هم ابراهیم علیه السلام دعا میکنه. امروز متاسفانه بدبختانه هیچ کس نیست که به حال این ملت دعا کنه و به حال این سرزمین دعا کنه. متاسفانه برعکس ما جنبه هایی را میبینیم که به تخریب این ملت کار میکنن و به تخریب این وطن کار میکنن. الان خود را مسلمان میگن، از دریچه اسلام داخل میشن و این ملت را تباه میکنن، از دریچه اسلام داخل میشن یک کشور را تباه میکنن، جاهایی را از بین میبرن که مقدسات مسلمان ها است، شعائر الله است. خدا در قرآن میگه شما شعائر الله را عزت کنین. متاسفانه تعدادی هستن که عزت نه بلکه بی حرمتی در حقش میکنن، تحقیرش میکنن به جای توقیرش. ابراهیم علیه السلام دعا میکنن. عزیزا در طایف پیامبر علیه السلام برای دعوت رفت، چند روز رفت. سه نفره که در طایف بود، سه بزرگ در طایف بود، پیامبر را کشیدن و گفتن اگر روز بعدی پیامبر آمد به خرادا و صفها و ابله ها را گفتن که شما با سنگ بزننش. پیامبر علیه السلام داخل طایف میشه، این به خرادا با سنگ و چوب هر آن چیزی که دستشان میه پیامبر علیه السلام را بدرقه میکنن، بدرقه سو و از طایف میکشن. در یک قسمت پیامبر علیه السلام میآید، الله متعال به جبرئیل میگه که به پیامبر بگو که برات اختیار ملک کوها را داده. ای پیامبر اگر میخوایی به ملک کوها بگو که دو کوهی که در بین طایف است در دو طرفش به هم بزنه و طایف از بین بره. پیامبر علیه السلام پیش ملک میآید برش میگه، پیامبر علیه السلام میگه نه خیر، شاید که از نسل از یا کسی باشه و کسی به دنیا بیا که با ایمان است، ایمان داره و خدا را میپرسته، کسی است که حداقل به ارزش های دینی قائل باشه.
ببینین پیامبر علیه الصلاه و السلام در ضمن ای که نمیخواد تبایی و ملت، پیامبر نمیخواد تبایی ملت هم نمیخواد، پیامبر تبایی و قریه و شهر هم نمیخواد. متاسفانه امروز برعکس است. بدبختانه وجود انسان در میگیره. ما در یکی از مجالس بودم، متاسفانه یک ظالم خدا نترس دست بالا میکرد، میگفت خدایا فلانی قریه را پیروز بساز، فلانی ولایت پیروز بساز، حاکمش بساز بر تمام شهرها، دیگر را چنین و چنان. این بدبختی در این وطن متاسفانه است. پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که در مدینه منوره میره دعا میکنه. دعای پیامبر چقدر جالبه. اللهم اجعل بالمدینة ضعفی ما جعلت بمکه من البرکه. ای الله، چنانچه که در مکه معظمه برکت انداختی، دو چندش در مدینه منوره بانداز. حدیث هم امام بخاری رحمه الله روایت میکنه. کی از امروز به حال این ملت دعا کنه؟ کی از امروز به حال این کشور محبت داشته؟ ما کسی را متاسفانه، بسیار مردم های انگوش شما را دیده باشیم، دیگر را همیشه متاسفانه به سوی ملت هستن و محبتی با این ملت و با این کشور ندارن. پیامبر صلی الله علیه و سلم در دعای دیگه می فرماید اللهم حبب الینا المدینه که حبنا مکه او اشد. ای الله، محبت مدینه را چنان در دل ما بینداز مانند که محبت مکه را در دل ما انداختی، یا زیادتر از مکه در دل ما محبت مدینه را بینداز. عزیزا در این حدیث توجه که یک نکته بسیار باریک است. پیامبر در مدینه است، دعا میکنه که خدایا دو برابر محبت که چندین برابر که محبت در دل ما از مکه است، چندین برابرش از مدینه را در دل ما بینداز. میگه پیامبر علیه السلام خدایا همونطور که برکت در مکه نازل کردی، حال ما در مدینه هستم، دمیج زندگی میکنم، دمی کشور، دمی شهر هستم، خدایا در ایچه چندین برابر برکاتت نازل کن. اینی از محبت با وطن، اینی از محبت با جایی که تو زندگی میکنی. حال فرق نمیکنه که وطن تو کجا است. متاسفانه بدبختی آمد، انشاءالله سر از او بحث خواهیم کرد. اما جایی را که زندگی میکنی به خاطر آبادانی و عمرانش، به خاطر حفظش، به خاطر تمام خوبی هایی که در او دارد، دوستی داشته باش و دعا کن. این از آموزه های دینی که از دین ما میآموزیم. و جالب قضیه است که پیامبر علیه السلام روزی از روزها از کوه احد گذر میکنه، به احد میگه ای احد، تو را ما دوست داریم و تو ما را دوست داری. کوه احد چی میگه؟ پیامبر بی جان است، میگه ای احد، تو ما را دوست داری و ما تو را دوست داریم. عزیزا ببینین، ای از رسم دین، ای از آموزه های دینی در رابطه با محبت، دوستی و دوست داشتن کشورت، سرزمینت، محیطت، ماحولت که در او زندگی میکنی. موفق باشید. جزاکم الله خیرا. تشکر از شما استاد محترم.